با ذکر یک صلوات آقا محمد علی انصاری از قم تشریف بیارن. محمد و عجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحیم. المستعان بک یا صاحب الزمان. گوشه ای در میان ویرانه، نیمه شب خدا خدا می کرد. گوشه ای روی خاک ویرانه، نیمه شب خدا خدا می کرد. در نماز نشسته اش با اشک زیر لب عمه را دعا می کرد. با نگاهی به زخمهای تنش یاد شبهای بین راه افتاد. رفت تا از زمین بلند شود، ولی از درد روی خاک افتاد. گیسویش را میان دست گرفت، داد تا شانه اش کند عمه. تن به شانه نمی دهد اما موی آتش گرفته در خیمه. از سوی خانه یهودی ها بوی نان در خرابه می پیچید. روی دامان عمه اش اما از همیشه گرسنه تر خوابید. با دو انگشت کوچکش بر خاک پیش چشمان اهل ویرانه سفره ای خالی از طعام کشید. سفره ای غیر سفره در خانه. دور سفره همیشه بابا بود. آه سردی کشید از این درد. دور سفره همیشه بابا بود. آه سردی کشید از این درد. ولی این بار جای بابا را با طبق پای سفره اش پر کرد. وسط سفره گوشوارش را تک و تنها بدون جفت گذاشت. آن یکی دانه را میان خیام زجر از گوش او به زجر کشید. وسط سفره گوشوارش را تک و تنها بدون جفت کشید. آن یکی دانه را میان خیام زجر از گوش او به زجر کشید. گوشه دیگری از این سفره بوته کوچکی ز خار گذاشت. از سفرهای کربلا تا شام جای 100 خاطره به پایش داشت. بر روی خاک با سر انگشت طرحی از دست و تازیانه کشید. از کبودی روی بازویش میتوان گفت مادرش را دید. نقش آخر برای سلسله بود. حلقه حلقه به روی خاک انداخت. نقش آخر برای سلسله بود. حلقه حلقه به روی خاک انداخت. گرد سفره میان ویرانه قصری از گل برای بابا ساخت. سفره اشک سفره ای باقی است. همچنان پهن می شود هر جا باشد آن روز در حریم خودش. روزه با منتقم شود برپا. تعجیل در فرج امام زمان. سلام. اللهم صل علی محمد و آل محمد.